Assalamu alaikum. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to UMunji Home&School. Ramadan transmission, Qur'an in tuition for parents and teachers. برای والدین و معلمین اساتذہ اور والدین کی خدمت میں یہ پروگرام خاص پروگرام قرآن دانی کا پیش ہے، جس میں قرآن خوانی کے ساتھ ساتھ اس کے مطلب کو دوسری زبان میں جو ہمارے لیے آسان ہو سمجھنے کی کوشش. البتہ یہ ترجمہ قرآن نہیں ہے اور قرآن ترجمہ نہیں ہے. اس کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے قرآن مدمون کے حساب سے، قرآن کو چاند کے حساب سے پڑھا جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ 29 یا 30 پاروں میں اس کو چاند کے حساب سے پڑھنا ہے. اور آج ہے امروز است اشتم ماہ، و این دفعه هم که است پاره کمپنی والا نه سی پاره کی کمپنی جوړ کړه، بلکې مطابق کتاب شیخ عمران قرآن مدمون که قرآن را همراه ماه تشتور میخوانه. در اینجا دو سوره دیروز از دیروز که است سوره ها دو دانه شد که یک جز جور کنه برای امشاو اشتم. پس اشتم جز امروز که است دو دانه سوره الیونس و هود جمع شده مکمل یک دانه پاره جور مشه. کم دراز است حوصله میخواه. امیدوار هستم که امروز در فارسی و اردو انگلیسی و آزرگی در هر رقم شی یا در عربی یکو نشانی و آیات و ساینز را هر کدام مو یکو دنشیر فالو کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم ملکی یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره یونس بنام خدای بزرگوار مهربان. الف لام را
آیه های کتاب حکمت آموز پیش روی شماست. حکمت آموز. آیا برای مردم تعجب آور است که بر انسانی از جنس خودشان وحی کنیم که به مردم هشدار بده و به مسلمانان هم بشارت بده که پیش خدا جایگاهی والا دارند؟ البته بله، بتپرست های لجبازی که پیامبریت را باور ندارند ادعا می کنند این جادوگر ماهری است. در حقیقت صاحب اختیارتان خدایی است که آسمان ها و زمین را و آنچه میانشان است در طول 6 مرحله آفرید. آن وقت بر مقام فرمانروایی جهان تکیه زد. کار جهان را او اداره می کند. علل و عوامل هستی به اجازه او کار نمی کنند. این است خدایی که صاحب اختیارتان است. پس او را بندگی کنید. چرا به خود نمی آیید؟ به سوی اوست برگشتن همه تان. خدا وعده داده که راست است، چون که او موجودات را پدید می آورد و بعد از مرگ دوباره زندهشان می کند تا به کسانی که ایمان آورده و کارهای خوب کرده اند منصفانه پاداش بدهد. کسانی هم که بیدینی کرده اند به سزای آن بیدینی ها نوشیدنی جوشانی و عذاب زجرآور نصیبشان شود. اوست که خورشید را درخشان و ماه را تابان کرده است و ماه را به شکل‌های مختلفی در آورده تا شمارش سالها و حساب و کتاب کارها را بدانید. یعنی هجری قمری، کلندر هجری قمری مربوط به چاند، یعنی ماه یا مون calendar is a calendar. When it appears day 1 باز دویم روز، سوم روز، چهارم 14 مکمل، باز 15-16 متر غیب شده مورا تا که آخر ماه کمپلیتلی غیب و وقت دیگه از ماه اصلا حساب کتاب نموشه، معلوم موشه که رفته دیگه. علی آخرای روزایشه معلوم نیه که صبح مای نوا که دیگه صبح مای نوا. البته اونجا باز دارها روایت برای حساب کتاب شما استفاده کنیم. خدا اینها را فقط بر اساس حکمت آفریده است. او نشانه‌هایش را برای مردم خوشفهم بیان می کند. در رفت و آمد شب و روز و آنچه خدا در آسمان‌ها و زمین آفریده است برای مردمی که مراقب رفتارشان باشند به شک نشانه‌هایی از یکتایی خداست. ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. از آیات از مو، از نشانی های از مو، از اشاره های از مو خداوند میفرماید که کی غفلت ماره، کی اذیت چه ماره؟ کی؟ کسانی که انتظار دیدار ما را در قیامت ندارند. مگه نه چیز از بعد چیز I don't believe these things. و به زندگی دنیا دل خوش کرده اند و به آن دلگرمند. و کسانی که خود را به غفلت میزنند جایگاهشان به سزای کارهای زشتشان آتش است. ولی کسانی که ایمان بیاورند و کارهای خوب بکنند خدا به پاس ایمانشان توفیقاتشان را بیشتر می کند. در باغهای پر ناز و نعمت بهشت هم از زیر پایشان جویها روان است. در بهشت برای درخواست کردن هر نعمتی میگویند سبحانك اللهم، یعنی از همه چیز پاکی تو ای خدا. رفتارشان پر از احترام و ادب است. بعد از آمدن هر نعمتی هم میگویند الحمدلله رب العالمین. الحمد یعنی آفرین و thank you very much. آفرین خود تعجب کردی که چیز به به thank you very چیز میگه چون که دستون میرسه درام. پس این کمباین شده الحمد در معنایش رو وزنه. اگر خدا در دوچار کردن مردم به عذاب
همان قدر عجله می کرد که مردم در رسیدن به نعمتها عجله می کنند، اجلشان حتما سر می رسید. ولی کسانی را که انتظار دیدار ما در قیامت را ندارند، در سرکشیشان رها می کنیم که کوردل باقی بمانند. انسان وقتی دچار گرفتاری بشود در همه حال ما را صدا می زند، به پهلو خوابیده یا نشسته یا ایستاده، ولی همین که گرفتاریش را برطرف کنیم می رود و پشت سرش را هم نگاه نمی کند. انگار نه انگار ما را برای رنجی که دچارش شده بود صدا زده بود. کارهای این جفاکارهای غفلت زده اینطور برایشان رنگ و آب داده می شود. ملت های قبل از شما وقتی به بدی ها آلوده شدند نابودشان کردیم، با اینکه پیامبرانشان دلیل های روشنی برایشان آورده بودند، ولی آنها بنایشان این نبود که ایمان بیاورند. گناهکارها را اینطور مجازات میکنیم، بعد شما را جانشین آنها روی زمین کردیم تا ببینیم در این عرصه شما چی میکنید. وقتی آیه های روشنگر ما را برای مردم میخوانند، بتپرست هایی که انتظار دیدار ما را در قیامت ندارند به تو پیشنهاد میدهند یک قرآن دیگر بیاور یا علاقل تغییراتی در آن بده. در رد پیشنهاد دومشان بگو من حق ندارم سر خود قرآن را تغییر بدهم، بلکه فقط از چیزی پیروی می کنم که به من وحی می شود، چون می ترسم با نافرمانی خدا گرفتار عذاب روزی هولناک بشوم، عذاب یوم عظیم. در رد پیشنهاد اولشان هم بگو اگر خدا می خواست قرآن دیگری بفرستد من این قرآن را برایتان نمی خواندم و خدا هم از آن آگاهتان نمی کرد. من که قبل از پیامبریم سالها در بینتان زندگی کرده بودم و ادعای آوردن کتاب آسمانی نداشتم، پس چرا عقلتان را به کار نمی اندازید؟ روی این حساب چه کسانی بدتر از آنهایند که به خدا نسبت دروغ می دهند یا آیه هایش را دروغ می دانند؟ بله، گناهکارها هرگز خوشبخت نمی شوند. به جای خدا بت‌هایی را می پرستند که به آنها نه سودی می رسانند و نه ضرری می زنند. تازه ادعا هم می کنند اینها واسطه های ما پیش خدایند. بگو خدا را از چیزی باخبر می کنید که خودش هم در آسمان ها و زمین از آن بی اطلاع است؟ خدا پاک است و برتر از بت‌هایشان. انسان های نخستین مردم خداپرست بودند که کم کم دچار اختلافات عقیدتی شدند. در نتیجه گروه خداپرست ماندند و گروه هم بت پرست شدند، یعنی primitive religions. هیچ امکان نداره که ما بگیم روزای اول مردم ریلیجن نداشت، مثلا آفتاب را یا رعد و برق را یا طوفان را یا سیلاب را منا پرستش نمکد. primitive religions بعد از اون civilized religions. انسان ها هم civilized شده، پس ریلیجن از هم civilized. انسان های نخستین مردم خداپرست بودند که کم کم دچار اختلافات عقیدتی شدند. در نتیجه گروه خداپرست ماندند و گروه هم بت پرست شدند. اگر خدا مقدر نکرده بود که مردم مدتی در زمین زندگی کنند، با نابودی بت پرستان حتما به اختلافشان خاتمه میداد. به بهانه رد قرآن میپرسیدند چرا برای محمد معجزه از طرف خدا فرستاده نمی شود؟ بگو معجزه امر غیبی است، علمش هم فقط پیش خداست. حالا که قرآن را قبول نمی کنید منتظر عذاب باشید، من هم در کنارتان منتظر میمانم. وقتی به مردم بعد از آن همه جهل و خرافه که گریبانشان را گرفته بود معارف ناب قرآنی چشاندیم، بر ضد آیه های من نقشه کشیدند. بگو خدا بر ضد آن مردم سریعتر نقشه می کشد، چون مأموران ما همه کارهایتان را از لوح محفوظ بازنویسی می کنند. پیشه کیا ہوا تھا آگے کیا ہونا ہے، امروز چیکار شده نیه، صبح چیکار شده نیه، they are all لوح محفوظ.
preserved tablet اوست که در خشکی و دریا به آرامی سیرتان می‌دهد. وقتی سوار کشتی می‌شوید و کشتی‌ها مسافرانشان را با باد ملایم و نشاط‌آور به طرف مقصد می‌برند، ناگهان طوفان شدید کشتی‌ها را به محاصرت در می‌آورد و امواجی سنگین مسافران را در می‌نوردد. آنجا دیگر خیال می‌کنند که کارشان تمام است. در این گیر و دار خدا را از ته دل اینطور صدا می‌زنند: مخلصین له الدین لئن انجیتنا من هذه لنكونن من الشاکرین. اگر ما را از این ورطه نجات بدهی حتما شکرگزار می شویم. اما همین که خدا نجاتشان می دهد، باز از سر خیره سری در جامعه گردن کلفتی می کنند. مردم، این گردن کلفتی هایتان فقط به ضرر خودتان است. چند روزی از زندگی دنیا بهره‌مند می شوید، ولی دست آخر به سوی ماست برگشتنتان. آن وقت از کارهایتان با خبرتان می کنیم. انما مثل الحیات الدنیا کماء انزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. ناپایداری زندگی دنیا مثل این است که باران از آسمان میفرستیم، با آن سبزیها و گیاهان گوناگون زمین رشد می کند که انسان و حیوان از آن می خورند، به طوری که وقتی زمین به اوج سرسبزی و طراوتش می رسد و مردم خیال می کنند که تا همیشه از آن بهره‌مند خواهند بود، ناگهان شبی یا روزی سرما و صاعقه میفرستیم و آن را چنان به خس و خاشاک تبدیل می کنیم که گویی اصلا گیاهی در کار نبوده است. برای مردمی که فکرشان را به کار می اندازند، آیه های خود را اینطور توضیح می دهیم: خدا همگان را به سرای امنیت و آرامش دعوت می کند. هر که را هم لایق ببیند به راه درست زندگی می برد. کسانی که خوبی کنند پاداشی می گیرند که بهترین است و تازه بیشتر از حد تصورشان هم می گیرند. در قیامت اثری از خجلت و خواری در چهره هایشان پیدا نیست. آنها بهشتی اند و آنجا ماندنی. در مقابل کسانی که کارهای زشت بکنند به همان اندازه مجازات می شوند. ابر تیره خفت و خواری همه وجودشان را فرا می گیرد و در برابر خدا هیچ پشت و پناهی ندارند. صورتهایشان چنان تاریک است که گویی با پاره‌هایی از شب تار پوشیده شده. آنها جهنمی اند و آنجا ماندنی. با فکر روزی باشید که همگان را در صحنه قیامت جمع می کنیم. وقتی داوری که برسد به بت پرست ها می گوییم: شما و بت‌هایتان هر کدام در جایگاه خودش قرار بگیرد.
با این کار بینشان جدایی می اندازیم. بت‌هایشان با آنها میگویند اساساً ما را نمی پرستیدید، بلکه بافته های ذهنی خودتان را می پرستیدید. همین بس که خدا بین ما و شما شاهد باشد. ما که به پرستش شما کاملا بی‌اعتنا بودیم. آنجاست که هر کس نتیجه کارهایی را که از پیش فرستاده به چشم می بیند و همگی فقط به سوی خدا همه کاره حقیقیشان برگردانده می شوند. بت‌های ساختگیشان هم از جلوی چشم آنها غیبشان می زند. بپرس کیست که از آسمان و زمین به شما روزی می دهد؟ یا کیست که صاحب اختیار شنوایی و بینایی شماست؟ و کیست که موجود زنده را از ماده بیجان می سازد و ماده بیجان را از موجود زنده؟ و بالاخره کیست که کار جهان را اداره می کند؟ فوری می گویند خدا. بگو پس چرا از پرستش بت‌ها دست بر نمی دارید؟ این است خدایی که صاحب اختیار حقیقی شماست. آن سوی مرزهای حقیقت چیست جز گمراهی؟ پس به کجا می برندتان؟ بله، حرف خدا درباره ایمان نیاوردن کسانی که به راه انحراف رفتند اینطور دست از آب درآمد. درست از آب درآمد. سوره یونس آیت نمبر 34 به بعد بپرس بتی سراغ دارید که موجودات را پدید بیاورد و بعد از مرگ دوباره زندهشان کند؟ بگو اما خدا چنین می کند. پس چرا از مسیر حق به انحراف کشیده می شوید؟ باز بپرس بتی سراغ دارید که به سوی حق راهنمایی کند؟ باز بگو ولی خدا به سوی حق راهنمایی می کند. آیا آن که به سوی حق راهنمایی می کند بیشتر لایق پیروی است یا کسی که حتی خودش هم راه را بلد نیست و باید راهنماییش کرد؟ چتان شده؟ چطور قضاوت می کنید؟ بیشترشان فقط بنده خیالاتند. خیال بافی اصلا به درد شناخت حقیقت نمی خورد. خدا می داند که چه کارهایی از سر خیال پردازی می کنند. نه تنها محال است این قرآن ساختگی و از طرف غیر خدا باشد، بلکه تأییدی است بر کتابهای آسمانی موجود و شرحی بر آن. هیچ شکی هم در آن نیست، چون از طرف صاحب اختیار جهانیان است، رب العالمین. یعنی میگویند این قرآن ساخته و پرداخته محمد است. بگو اگر راست میگویید سوره مثلش بیاورید و در برابر خدا هر که را میتوانید برای کمک گرفتن در این کار دعوت کنید. اما آنها عجولانه قرآنی را دروغ میدانند که به عمق معارفش پی نبردند و هنوز وعده و وعیدش درباره‌شان عملی نشده است. پیشینیان هم به همین دلیل معارف دینی را دروغ دانستند. پس ببین عاقبت بدکارها چی شد؟ نوح و عاد و ثمود و قوم لوط. بعضی مردم بت پرست به قرآن ایمان می آورند و عده‌ای به انگیزه خرابکاری ایمان نمی آورند. خدا از حال این خرابکارها آگاه است. اگر تو را دروغ دانستند بگو کارهای من به خودم مربوط است و کارهای شما به خودتان. شما پاسخگوی کارهای من نیستید و من هم پاسخگوی کارهای شما نیستم. بعضی بت پرست ها به حرفهایت فقط ظاهراً خوب گوش می دهند. مگر می توانی به گوش جماعتی که خودشون را به کری زدند حرفی برسانی؟ فارغ از این که عقلشان را هم به کار نمی اندازند. ای بی خبر بکش
که صاحب خبر شوی. تا راه را نباشی کی راه بر شوی. در مکتب حقایق پیش ادیب عشق هانه پسر بکش که روزی پدر شوی. بعضی هم ظاهراً به تو چشم می دوزند، مگر می توانی راه را به جماعتی نشان بدهی که خودشان را به کوری زدند، فارغ از این که بصیرت به خرج نمی دهند. البته خدا ابداً چشم و گوش جان کسی را نمی بندد، بلکه خودشان چشم و گوش جانشان را می بندند. روز قیامت که خدا جمعشان می کند، گویی فقط لحظه ای از روز به اندازه یک سلام و تعارف در برزخ ماندند. کسانی که دیدار خدا را دروغ می دانستند، با انتخاب نکردن راه درست زندگی آن روز سرمایه عمرشان را برباد رفته می بینند. بعضی عذابهایی را که به آنها وعده داده ایم، چه اینجا نشانت بدهیم و چه جانت را بگیریم و در قیامت نشانت بدهیم، به هر حال به سوی ماست برگشتنتان. آن وقت خدا هم شاهد کارهایشان است. برای هر ملتی پیامبری آمد. وقتی پیام الهی را ابلاغ می کرد، با قبول گروهی از مردم و امتناع گروهی دیگر عادلانه و بی آنکه به آنها ستم شود بینشان داوری می شد. بت پرست ها می پرسند اگر راست می گویید این وعده عذاب کی می رسد؟ پس بگو من اختیار زیان و سود خودم را هم ندارم بجز آن مقداری که خدا بخواهد، ولی هر ملتی برای مدتی در دنیا عمر می کنند و وقتی عمرشان تمام شود نمی توانند حتی برای لحظه هم آن را عقب یا جلو بیندازند. بگو به نظر شما اگر عذاب الهی در خواب شبانه یا در روزی روشن سراغتان بیاید می توانید دفعش کنید؟ آخر گناهکارها چرا عذاب فوری میخواهند؟ نکند وقتی عذاب بیاید میخواهید به قرآن ایمان بیاورید؟ الان دیگر با آنکه با درخواست فوری عذاب مسخره بازی در میآوردید. روز قیامت هم به بدکارها گفته می شود بچشید عذاب ابدی را. جز این است که به سزای کارهای زشتشان مجازات می شوید؟ زشتتان دوباره از تو جویا می شوند آن عذاب وعده داده شده واقعا راست است؟ بگو بله، قسم به خدا که راست است و شما نمی توانید حریف خدا بشوید. موقع رسیدن عذاب هر بدکاری به فرض هم تمام دارایی زمین را داشته باشد برای رهایی از عذاب هزینه اش می کند ولی فایده ای ندارد. وقتی این بدکارها عذاب را ببینند پشیمانیشان را پنهان می کنند تا پیش دیگران کم نیاورند. به هر حال عادلانه و بیان که با آنها ستم شود بینشان داوری می شود. بدانید آنچه در آسمان ها و زمین است فقط مال خداست. بدانید وعده خدا راست است، ولی بیشترشان این حقایق را نمی دانند. اوست که شما را به دنیا می آورد و از دنیا می برد و فقط به سوی او برتان می گردانند. مردم، از طرف صاحب اختیارتان پندی آمده است برایتان و درمانی برای دردهای روحیتان و راهنمایی و رحمتی ویژه‌ای برای مؤمنان.
بگو این همه فواید قرآن از سر لطف و رحمت خداست و همین هاست که باید مایه شادی دل مسلمانان باشد، چون اینها از هر مال و منالی که جمع کنند بهتر است. چه جمع شما؟ تا چقدر جمع؟ مگر این بهتر است. بگو نظرتان چیست درباره این که خدا نعمتهای روزیتان کرده و شما خودسرانه بعضی را حرام میکنید و بعضی را حلال؟ خدا اجازه این کار را داده؟ یا اینکه به خدا نسبت دروغ میدهید؟ کسانی که به خدا نسبت دروغ میدهند برای توجیه این کارشان در روز قیامت چه فکری کردند؟ خدا به مردم لطف دارد که این نعمتها را میدهد، ولی بیشترشان با آن خودسری ها شکرش را به جا نمی آورند. خود ما دیگه پیامبر تو در هر حالی باشی و هر آیه و سوره از قرآن را از طرف خدا تلاوت کنی و همینطور همه شما دست به هر کاری بزنید، وقتی اقدام به آنها ما کاملا شاهد و ناظریم. You're watching it. به اندازه ذره‌ای نه در زمین از خدا پنهان است و نه در آسمان. همچنین کوچکتر از ذره یا بزرگتر از آن هرچی هست در کتاب مبین ثبت است. بدانید که دوستان خدا اولیاء الله، ولی، دوستدار، دوست، lover, beloved, friend، یار جانی. بدانید که اولیای خدا نه ترسی برشان غلبه می کند و نه غصه می خورند. همان کسانی که واقعا ایمان آوردند و مراقب رفتارشان هست. تقوا، مراقب باش. چیکار منید رو؟ الو، اوش تو هسته؟ نه از اوش رفتم، کم درنگ شدم، کم مست شدم، قد پیسه یا قد جوانی مست شدم، دقم هیچ چیزم نیم. ده اوش نی نه؟ مگه ده اوش خور بگرو بچه. تقوا. مژده باد بر آنان در زندگی دنیا و آخرت. این وعده خداست و وعده های خدا تغییر ناپذیر است. این است آن کامیابی بزرگ. چیز برده؟ اوارد برده؟ از کدام دنیا؟ ورلد لیول؟ مگه this is فوز العظیم. صرف در آخرت نه، در زندگی دنیا هم great achievement. پیامبر حرفهای بیجای دشمنان غصه دارت نکند، چون عزت و آبرو یکسر دست خداست و او شنوای داناست. بدانید اختیار اهل آسمان ها و زمین دست خداست. کسانی که غیر خدا را می پرستند اساساً آن بت‌ها را نمی پرستند، بلکه فقط بافته های ذهنی خودشان را می پرستند و فقط به حدس و گمان تکیه می زنند. اوست که شب را برایتان تاریک آفریده است تا در آن استراحت کنید و روز را روشن تا به کار مشغول شوید. در این پدیده ها برای مردمی که گوش شنوا دارند نشانه هایی از یکتایی خداست. بت پرست های ادعا می کنند خدا برای خودش فرزند انتخاب کرده. او منزه است از این حرفا و از داشتن فرزند. بی نیاز. چنانچه در آسمان ها و زمین است فقط مال اوست. شما هم دلیلی بر درستی حرفتان ندارید. چرا از روی نادانی چیزی به خدا نسبت می دهید؟ او Catholics of the world. Jesus is the Son of God. Hello, excuse me. Why are you making these false accusations?
هشدارشان بده کسانی که به خدا نسبت دروغ میدهند هرگز روی خوشبختی را نمیبینند. البته با این دروغگویی ها خوشی های ناچیز و زودگذری در دنیا گیرشان می آید، ولی دست آخر به سوی ماست برگشتنشان و آن وقت به سزای بیدینی هایشان عذاب سختی به آنها می چشانیم. علی ترکی گفت که بیا اینجا کریسچن چو باز ویزیتو مشه. تو عیسی ابن مریم گواه گرفتی یا رفتی پشت کاتولیک بپتایز کو مر ویزا بیدی که ما هم دیگه خوشحال میشم بسیار. دروغه. داستان نوح را برای بت پرست ها بخوان. او قومش را به مبارزه طلبید. مردم اگر تحمل حضورم برایتان سخت است و یادآوری آیه های خدا برایتان سنگین است و اگر قصد مقابله دارید بدانید توکلم فقط به خداست. پس فکرهایتان را روی هم بگذارید و بتهایتان را جمع کنید و هر کاری میتوانید بکنید تا مبادا بعدها غصه بخورید که چرا فلان کار را نکردید. بعد کارم را تمام کنید و مهلتم ندهید. اگر هم از قبول رسالتم سرپیچی کردید من ضرر نمی کنم، چون از شما مزدی نخواسته بودم. مزد زحمتهایم فقط با خداست و مأمورم تسلیم او باشم. کشتنید مر با این بکشید. 900 سال and 50 years probably. آخرش مگه نمونین قبول هاینا باید مر بکشید بس. ولی دروغگو دانستندش. پس او و آنانی را نجات دادیم که در آن کشتی عظیم همراهش بودند و آنان را جانشین بیدین ها کردیم و کسانی را هم غرق کردیم که آیات من را دروغ دانستند. پس ببین چی شد عاقبت این هشدار داده شده ها. Think about it. بعد از نوح پیامبران دیگری برای راهنمایی قوم و قبیله هایشان فرستادیم. آنان هم برای مردم معجزه های آوردند، اما مردم از سر لجبازی بنا نداشتند حقایقی را باور کنند که از قبل دروغ دانسته بودند. بر دلهای تجاوزکارها اینطور مهر بدبختی میزنیم. باز بعد از آن پیامبران موسی و هارون را با معجزه های من برای راهنمایی فرعون و نزدیکانش فرستادیم، اما خوی تکبرشان را ادامه دادند چون که جماعت گناهگار بودند. همین که از طرف ما معجزه های به حقی برایشان آمد ادعا کردند اینها فقط جادو جنبل های رایج است. ان هذا لسحر مبین. موسی گفت آیا این حرف ها را درباره معجزه های به حقی که برایتان آمده است میزنید؟ آیا با توجه به این که جادوگرها به هدفشان نمیرسند باز هم این معجزه ها جادو جنبل است؟ فرعونیان گفتند آمده ای تا ما را از کارهایی منصرف کنی که دیدیم پدران من دنبال آنند. بعدش هم خودت و برادرت قدرت را در این کشور به دست بگیرید. محال است حرفایتان را باور کنیم. خب تو میخوای پاور از گیر از ما بگیری ها؟ اینجا پالیتیکس بازی نی که گورنمنت از ما بگیری خود تو اینجا بایی. فرعون دستور داد همه جادوگران کاربلد مصر را پیش من جمع کنید. وقتی جادوگرها آمدند موسی به آنها گفت هرچی در چنته دارید رو کنید. وسایل جادوگریشان را انداختند. موسی گفت آنچه کردید همه اش جادو بود. حتما خدا باطلش خواهد کرد، زیرا خدا کار خرابکارها را سر و سامان نمی دهد. خدا وعدهش حتمی است. خدا وعده حتمیش را با برتری معجزه هایش عملی می کند.
هرچند گناهکارها خوششان نیاید. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. دست آخر به جز عده کمی از قوم موسی کسی حرفایش را باور نکرد، آن هم با ترس از فرعون و نزدیکانش که مبادا شکنجهشان کنند. جدا که فرعون در سرزمین مصر قلدر و متجاوز بود. موسی گفت ای مردم، اگر واقعا خدا را باور کرده اید و تسلیم محض اویید فقط به او توکل کنید. آنان هم گفتند توکل ما فقط به خداست. خدایا ما را وسیله برای آزمایش جماعت بدکار قرار نده و از سر لطفت از سر دشمنان بیدین نجاتمان بده. و موسی و برادرش وحی کردیم برای قومتان در سرزمین مصر شهرک سازی کنید و خانه هایتان را روبروی هم بسازید و نماز را به آدابش بخوانید و تو ای موسی رهایی از چنگال فرعونیان را به مؤمنان مژده بده. موسی اینطور گفت خدایا در زندگی دنیا به فرعون و اطرافیانش زر و زیور بسیار و اموال بیشمار دادی، اما خدایا دست آخر مردم را از راه و رسم درست زندگی منحرف کردند. خدایا اموالشان را از بین ببر و دلهایشان را سفت و سخت کن، چون که آنها ایمان نمی آورند تا بالاخره عذاب زجر آور را به چشم خودشان ببینند. هارون هم آمین گفت. خدا فرمود خواسته تان پذیرفته شد، پس در انجام دادن مأموریتتان ثابت قدم باشید و دنبال راه و روش نادانها نیفتید. بنی اسرائیل را از دریا عبور دادیم. فرعون و سپاهیانش از روی سرکشی و دشمنی تعقیبشان کردند تا اینکه وقتی فرعون داشت غرق می شد گفت ایمان آوردم که معبودی نیست جز همانی که بنی اسرائیل به او ایمان آوردند و من دیگر جزو آنهاییم که تسلیم محضند، اما بعد از یکی غرق میشه. کاش که یک 2 منت پیش اقرار میکرد. فرعون بعد از غرق شدن مسلمان میشه. خب قال آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل و انا من المسلمین. حالا دیگر در حالی که قبلا سخت نافرمانی میکردی و جزء خرابکارها بودی، امروز جنازه ات را از آب بیرون میاندازیم تا عبرتی برای آیندگان باشی. بماند که خیلی از مردم از عبرتهای ما غافلند. امروز الان which rose is this؟ یک چند وقت پیش شاید در سوشل میدیا شما هم دیده باشین که یک شناخت فرانسوی جور کرده بود برای فرعون که او را لاش که از من دریا بر کرده بود در سمندر دیسکور که شد تقریبا در 19 خدا خبر 50s کی یا 60s بود. دیگه ایره میخواسته بودن که شیفت کنن در میوزیم نیویورک یا یک جای دیگه، باز او یک کارت برش جور کرده بود که ممی شده اور یعنی علی چند هزار سال 3000 سال probably ری دیسکور شد و این یک ساین بسیار کلان بود که اونایی که در میوزیم و انشنت هیستری و سیکرد هیستری را میخوانن برای اونا یک سر نخه که فرعون لاش کی دریافت شد و عالی در کجایه که عبارت گرفته شده.
بنی اسرائیل را در منطقه حاصلخیز مصر و شامات سکونت دادیم و خوراکی های پاک و پاکیزه روزیشان کردیم. اگر اختلافی هم داشتند ابدا از سر ناآگاهی نبود. در روز قیامت خدا در هر چیزی که سرش اختلاف داشتند بینشان داوری میکند. اگر در مطالبی که در این سوره به سویت فرستادیم شک داری، از کسانی بپرس که قبل از تو کتابهای آسمانی را میخواندند تا بدانی هرچی از طرف خدا به دستت رسیده درست است. پس برای لحظه حتی شک به دلت راه نده و برای لحظه حتی از آن دست افرادی نباش که آیه های من را دروغ میدانند که سرمایه عمرت را میبازی. کسانی که وعده عذاب خدا دربارهشان حتمی شده است، اگر به فرض محال تمام معجزه ها هم برایشان بیاید باز ایمان نمی آورند تا اینکه بالاخره عذاب زجرآور را به چشم خودشان ببینند. سوره یونس آیت 98 آخرین آیت های چرا اهالی هیچ کدام از شهرهایی که پیامبرانشان را انکار کردند به وقتش ایمان نیاوردند تا ایمانشان به دردشان بخورد، جز قوم یونس که وقتی با دیدن نشانه های عذاب به موقع ایمان آوردند و خفت و خواری در زندگی دنیا دچارشان نکردیم و تا آخر عمر از نعمتهای دنیا بهره‌مندشان کردیم. اگر خدا میخواست همه مردم زمین به زور ایمان می آوردند. پس ای محمد، حالا که ایمان اجباری بیفایده است، تو میخواهی مردم را مجبور کنی ایمان بیاورند؟ اصلا محال است کسی ایمان بیاورد مگر اینکه خدا توفیق دهد. خدا سرتاپای وجود کسانی را که عقلشان را به کار نمی اندازند به تباهی آلوده می کند. بگو به شگفتی های آفرینش در آسمان ها و زمین خوب نگاه کنید که چطور به ایمان آوردن دعوتتان می کند. این نشانه ها و آن هشدارها برای جماعتی که ایمان نمی آورند چه سودی دارد؟ مگر نه این است که آنها چشم براه روزگاری اند مثل روزگار سخت گذشتگان قبل از خودشان. بگو منتظر عذاب باشید، من هم در کنارتان منتظر میمانم. آن وقت به وقت آمدن عذاب پیامبرانمان و مؤمنان را نجات میدادیم همانطور که آنان را نجات دادیم و عهده ماست که مسلمانان را هم نجات بدهیم. بگو مردم اگر در حقانیت دینی که آوردم تردید دارید، بدانید هرگز بت‌هایی را نمی پرستم که به جای خدا می پرستید، بلکه تنها خدایی را می پرستم که بالاخره جانتان را می گیرد. من مأمورم مسلمان باشم. همچنین به من فرمان رسیده که با میانه روی و با همه وجودت به دین اسلام رو بیاور و برای لحظه حتی بت پرست نشو و ان اقم وجهک للدین حنیفا ولا تکونن من المشرکین. به جای خدا بت‌هایی را صدا نزن که سود و زیانی به تو نمی رسانند. اگر این کار را بکنی آن وقت تو هم بدکار می شوی. و آخرین آیت از سوره یونس: اگر خدا ضرری به تو بزند کسی جز خودش نمی تواند برطرفش کند. اگر هم سودی برایت بخواهد کسی نمی تواند جلوی لطفش را بگیرد. هر یک از بندگانش را شایسته ببیند لطف خودش را نصیبش می کند، زیرا او آمرزنده مهربان است. بگو مردم این قرآن که همهش درست است از طرف خدا برایتان آمده است. پس هر که در راه درست قدم بردارد سودش به جیب خودش می رود و هر که به بیراه برود دودش به چشم خودش می رود.
من همکاریتان نیستم تا به زور براهتان بیاورم و ما انا علیکم بوکیل. دنبال روی چیزی باش که به تو وحی می شود و در برابر سختی ها صبوری کن تا خدا میان تو و بت پرست ها داوری کند که او بهترین داور هاست و هو خیر الحاکمین. آفرین و تhank you to علی ملکی، ترجمه تفسیری و پیام رسان برای نوجوانان و جوانان. مفهمین جوانا؟ والدین اور تیچرای خورم بفهمانین اگر شما بفهمانین، اگر نمفهمین باز والدین خور بگن که چی رقم فارسی ساده، بسیار ساده یا از اینکه ساده ایگو چیز گیر منین شما ساده ترین مگر برای یونیورسل ایوریباڈی. اور اسی کے ساتھ چلتے ہیں اردو فام والدین اور ٹیچرز کی طرف جن کو اردو سے شغف ہے اور اسی میں ان کو سمجھ آتی ہے. حجت الاسلام حافظ سید فرمان علی اعلی اللہ مقامہ کی ترجمے سے، جو کہ قرآن نہیں ہے، بہت روان ترجمہ ہے. اس کے مفہوم کو اردو سمجھنے والوں کے لیے ایک بحیثیت ایک پل کے کہ آپ ذرا آ جاؤ، مفہوم سمجھ لو، اس کے بعد قرآن کو قرأت کرو اور اس کی تعلیم لو اور اس کا مطالعہ کرو، یہ تو بات کی بات ہے. اچھا، ہم آتے ہیں سورہ ہود کی طرف، اور سورہ ہود میں 123 آیات ہیں، تو 60 آیات یہاں پر پڑھیں گے اور باقی 60 آیات فار دا انگلش اسپیکنگ پیپل. سورہ ہود، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رواں اور بامحاورہ اردو ترجمہ. الف لام را. یہ قرآن وہ کتاب ہے جس کی آیتیں ایک واقف کار حکیم کی طرف سے دلائل سے خوب مستحکم کر دی گئی ہیں، پھر تفصیل وار بیان کر دی گئی ہیں. یہ کہ خدا کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، میں تو اسی کی طرف سے تمہیں عذاب سے ڈرانے والا اور بہشت کی خوشخبری دینے والا رسول ہوں، اور یہ بھی کہ اپنے پروردگار سے مغفرت کی دعا مانگو، پھر اس کی بارگاہ میں گناہوں سے توبہ کرو، وہی تمہیں ایک مقررہ مدت تک اچھے لطف کے فائدے اٹھانے دے گا، اور وہی ہر صاحب بزرگی کو اس کی بزرگی کی داد عطا فرمائے گا. اور اگر تم نے اس کے حکم سے منہ موڑا تو مجھے تمہارے بارے میں ایک بڑے خوفناک دن کے عذاب کا ڈر ہے. عذاب یوم کبیر، عذاب یوم عظیم، خوفناک. یاد رکھو تم سب کو آخر کار خدا ہی کی طرف لوٹنا ہے، اور وہ ہر چیز پر اچھی طرح قادر ہے. اے رسول، دیکھو یہ کفار تمہاری عداوت میں اپنے سینوں کو گویا دوہرا کیے ڈالتے ہیں تاکہ خدا سے اپنی باتوں کو چھپائے رہیں، مگر دیکھو جب یہ لوگ اپنے کپڑے خوب لپیٹتے ہیں تب بھی تو خدا ان کی باتوں کو جانتا ہے جو چھپا کر کرتے ہیں اور کھلم کھلا کرتے ہیں. اس میں شک نہیں کہ وہ سینوں کے بھید تک کو خوب جانتا ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور زمین پر چلنے والوں میں کوئی ایسا نہیں جس کی روزی خدا کے ذمہ نہ ہو، اور خدا ان کے ٹھکانے اور مرنے کے بعد ان کے سونپے جانے کی جگہ یعنی قبر کو بھی جانتا ہے. سب کچھ روشن کتاب یعنی لوح محفوظ میں موجود ہے. اور وہ تو وہی قادر مطلق ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، اور اس وقت اس کا عرش فلک نہم پانی پر تھا. اس نے آسمان اور زمین کو اس غرض سے بنایا تاکہ تم لوگوں کو آزمائیں کہ تم میں زیادہ اچھی کارگزاری والا کون ہے. اور اے رسول، اگر تم ان سے کہو گے کہ مرنے کے بعد تم سب کے سب دوبارہ قبروں سے اٹھائے جاؤ گے تو کافر لوگ ضرور کہہ بیٹھیں گے کہ یہ تو بس کھلا ہوا جادو ہے اور یہ جادوگر ہے.
اور اگر ہم گنتی کے چند روزوں تک ان پر عذاب کرنے میں دیر بھی کریں تو یہ لوگ اپنی شرارت سے بے تأمل ضرور کہنے لگیں گے کہ ہائیں عذاب کو کون سی چیز روک رہی ہے. سن رکھو جس دن ان پر عذاب آ پڑے گا تو پھر ان کے ٹھالے نہ ٹھلے گا، اور جس عذاب کی یہ لوگ ہنسی اڑایا کرتے تھے وہ ان کو ہر طرف سے گھیر لے گا. اور اگر ہم انسان کو اپنی رحمت کا ذائقہ چکھائیں اور پھر اس کو ہم اس سے چھین لیں تو اس وقت یقیناً بڑا بے آس اور ناشکرا ہو جاتا ہے اور ہماری شکایت کرنے لگتا ہے. اور اگر ہم تکلیف کے بعد جو اسے پہنچی تھی راحت و آرام کا ذائقہ چکھائیں تو ضرور کہنے لگتا ہے کہ اب تو سب سختیاں مجھ سے دفع ہو گئی. اس میں شک نہیں کہ وہ بڑا جلدی خوش ہو جانے والا شیخی باز ہے. انہو لفرح فخور، از خود خوش. مگر جن لوگوں نے صبر کیا اور اچھے اچھے کام کیے وہ ایسے نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے واسطے خدا کی بخشش اور بہت بڑی کھری مزدوری ہے. اجر کبیر، بخشش کے بعد. تو جو چیز تمہارے پاس وحی کے ذریعے بھیجی ہے اس میں سے بعض کو سنانے کے وقت شاید تم فقط اس خیال سے چھوڑ دینے والے ہو اور تم تنگ دل ہوتے ہو کہ مبادا یہ لوگ کہہ بیٹھیں کہ ان پر خزانہ کیوں نازل نہیں کیا، یا ان کی تصدیق کے لیے ان کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہ آیا. تم تو صرف عذاب سے ڈرانے والے ہو. انما انت نذیر، تمہیں ان کا خیال نہ کرنا چاہیے اور خدا ہر چیز کا ذمہ دار ہے. کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص تم نے اس قرآن کو اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے؟ تو تم ان سے صاف صاف کہہ دو کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو زیادہ نہیں، ایسے ہی 10 صورتیں اپنی طرف سے گھڑ کے لے آؤ، اور خدا کے سوا جس کو تمہیں بلائے بن پڑے مدد کے واسطے بلا لو. اس پر اگر وہ تمہاری نہ سنیں تو تم سمجھ لو کہ یہ قرآن صرف خدا کے علم سے نازل کیا گیا ہے، اور یہ کہ خدا کے سوا کوئی معبود نہیں. تو کیا تم اب بھی اسلام لاؤ گے یا نہیں؟ نیکی کرنے والوں میں سے جو شخص دنیا کی زندگی اور اس کی رونق کا طالب ہو تو ہم انہیں ان کی کارگزاریوں کا بدلہ دنیا ہی میں پورا پورا بھر دے دیتے ہیں، اور یہ لوگ دنیا میں گھاٹے میں نہیں رہیں گے. مگر ہاں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں جہنم کی آگ کے سوا کچھ نہیں، اور جو کچھ دنیا میں ان لوگوں نے کیا دھرا تھا سب اکارت ہو گیا، اور جو کچھ یہ لوگ کرتے تھے سب ملیا میٹ ہو گیا. تو کیا جو شخص اپنے پروردگار کی طرف سے دلیل روشن پر ہو اور اس کی پیچھے ہی پیچھے انہی کا ایک گواہ ہو، اور اس کے قبل موسیٰ کی کتاب توریت جو لوگوں کے لیے پیشوا اور رحمت تھی اس کی تصدیق کرتی ہو، وہ بہتر ہے یا کوئی دوسرا؟ یہی لوگ سچے ایمان والے، اور تمام فرقوں میں سے جو شخص اس کا انکار کرے تو اس کا ٹھکانہ بس آتش جہنم ہے. تو تم کہیں اس کی طرف سے شک میں نہ پڑے رہنا. بے شک یہ قرآن تمہارے پروردگار کی طرف سے برحق ہے، مگر بتیرے لوگ ایمان نہیں لاتے. اور جو شخص خدا پر جھوٹ موٹ بہتان باندھے اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا؟ ایسے اپنے اپنے پروردگار کے حضور میں پیش کیے جائیں گے اور گواہ اظہار کریں گے کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار پر جھوٹ باندھا. سن رکھو کہ ظالموں پر خدا کی پھٹکار ہے. الا لعنت اللہ علی الظالمین، جو خدا کے رستے سے لوگوں کو روکتے ہیں اور اس میں کھجی نکالنا چاہتے ہیں، اور یہی لوگ آخرت کے بھی منکر ہیں. یہ لوگ روئے زمین میں نہ خدا کو ہرا سکتے ہیں اور نہ خدا کے سوا ان کا کوئی سرپرست ہوگا. ان کا عذاب دونا کر دیا جائے گا. یہ لوگ حسد کے مارے نہ تو حق بات سن سکتے تھے اور نہ دیکھ سکتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کچھ اپنا آپ ہی گھاٹا کیا، اور جو افطرا پردازیاں یہ لوگ کرتے تھے قیامت میں سب انہیں چھوڑ کر چل چمپت ہو گئیں.
اس میں شک نہیں کہ چار ناچار یہی لوگ آخرت میں بڑے گھاٹا اٹھانے والے ہوں گے۔ بے شک جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے اور اپنے پروردگار کے سامنے عاجزی سے جھکے، یہی لوگ جنتی ہیں کہ یہ بہشت میں ہمیشہ رہیں گے۔ کافر مسلمان دونوں فریق کے مثل اندھے اور بہرے اور دیکھنے والے اور سننے والے کسی ہے؟ کیا یہ دونوں مثل میں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو کیا تم لوگ غور نہیں کرتے؟ اور ہم نے نوح کو ضرور ان کی قوم کے پاس بھیجا، اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ میں تمہارا عذاب خدا سے صریحی دھمکانے والا ہوں، اور یہ سمجھاتا ہوں کہ تم خدا کے سوا کسی کی پرستش نہ کرو۔ میں تم پر ایک دردناک دن یعنی قیامت کے عذاب سے ڈراتا ہوں۔ عذاب یوم علیم، عذاب یوم عظیم، عذاب یوم کبیر۔ تو ان کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ ہم تو تمہیں اپنا ہی سا ایک آدمی سمجھتے ہیں، اور ہم تو دیکھتے ہیں کہ تمہارے پیرو ہوئے بھی ہیں تو بس صرف ہمارے چند رذیل لوگ، اور وہ بھی بے سوچے سمجھے سرسری نظر میں، اور ہم تو اپنے اوپر تم لوگوں کی کوئی فضیلت نہیں دیکھتے، بلکہ تم کو جھوٹا سمجھتے ہیں۔ نوح نے کہا، اے میری قوم، کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں، اور اس نے مجھ کو اپنی سرکار سے رحمت نبوت عطا فرمائی ہے، اور وہ تمہیں سمجھائی نہیں دیتی یا سجھائی نہیں دیتی، تو کیا ہم اس کو زبردستی تمہارے گلے منڈ سکتے ہیں اور تم اس کو ناپسند کیے چلے جاؤ؟ اور اے میری قوم، میں تو تم سے ایک اس کے صلے میں کچھ مال کا طالب نہیں، میری مزدوری تو بس خدا کے ذمہ ہے، اور میں تو تمہارے کہنے سے ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے ہیں نکال نہیں سکتا، کیونکہ یہ لوگ بھی ضرور اپنے پروردگار کے حضور میں حاضر ہوں گے، مگر میں تو دیکھتا ہوں کہ کچھ تم ہی لوگ ناحق جہالت کرتے ہو۔ اور اے میری قوم، اگر میں ان بیچارے غریب ایمانداروں کو نکال دوں تو خدا کے عذاب سے بچانے میں میری مدد کون کرے گا؟ تو کیا تم اتنا بھی غور نہیں کرتے؟ اور میں تو تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس خدائی خزانے ہیں، اور نہ یہ کہتا ہوں کہ میں غیب دان ہوں، اور نہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، اور جو لوگ تمہاری نظروں میں ذلیل ہیں انہیں میں یہ نہیں کہتا کہ خدا ان کے ساتھ ہرگز بھلائی نہیں کرے گا۔ ان لوگوں کی دلوں کی بات خدا ہی خوب جانتا ہے، اور اگر میں ایسا کہوں بھی تو میں بھی یقینی ظالم ہوں۔ وہ لوگ کہنے لگے، اے نوح، تم ہم سے یقیناً جھگڑے اور بہت جھگڑ چکے ہو، پھر اگر تم سچے ہو تو جس عذاب کی تم ہمیں دھمکی دیتے تھے ہم پر لا چکو، بہت لمبا عرصے سے ہم تمہارے عذاب کا انتظار کر رہے ہیں، لاؤ نا۔ نوح نے کہا، اگر چاہے گا تو بس خدا ہی تم پر عذاب لائے گا، اور تم لوگ کسی طرح اسے ہرا نہیں سکتے، اور اگر میں چاہوں کہ تمہاری کتنی ہی خیر خواہی کروں، اگر خدا کو تمہارا بہکانا منظور ہے تو میری خیر خواہی کچھ بھی تمہارے کام نہیں آ سکتی۔ وہی تمہارا پروردگار ہے، اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ اے رسول، کیا کفار مکہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن کو تم نے گھڑ لیا ہے، جس طرح نوح کو کہتے تھے؟ تم کہہ دو کہ اگر میں نے اس کو گھڑا ہے تو میرے گناہ کا وبال مجھ پر ہوگا، اور تم لوگ جو گناہ کر کے مجرم ہوتے ہو اس سے میں بری الذمہ ہوں۔ اور نوح کے پاس یہ وحی بھیجی گئی تھی کہ جو ایمان لا چکا وہ لا چکا، ان کے سوا اب کوئی شخص تمہارے قوم سے ہرگز ایمان نہ لائے گا۔ تم خواہ مخواہ ان کارستانیوں کا کچھ غم نہ کھاؤ، اور بسم اللہ کر کے ہمارے روبرو اور ہمارے حکم سے کشتی بنا ڈالو۔ اور جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے بارے میں مجھ سے سفارش نہ کرنا، کیونکہ یہ لوگ ضرور ڈوبا دیے جائیں گے۔ اور نوح کشتی بنانے لگے،
اور جب کبھی ان کی قوم کے سربراہ یا سربراوردہ لوگ ان کے پاس سے گزرتے تو ان سے مسخرہ پن کرتے. نوح جواب میں کہتے کہ اگر اس قوم تم ہم سے مسخرہ پن کرتے ہو تو جس طرح تم ہم پر ہنستے ہو اسی طرح ہم تم پر ایک وقت ہنسیں گے، اور تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ کس پر عذاب نازل ہوتا ہے کہ دنیا میں اسے رسوا کر دے، اور کس پر قیامت میں دائمی عذاب نازل ہوتا ہے، عذاب مقیم. یہاں تک کہ جب ہمارا حکم یعنی عذاب آ پہنچا اور تنور جوش مارنے لگا تو ہم نے حکم دیا، اے نوح ہر قسم کے جانوروں میں سے نر و مادہ کا جوڑا یعنی 2 لے لو، اور جس کی ہلاکت کا حکم پہلے ہی ہو چکا ہے اس کے سوا اپنے سب گھر والے جو ایمان لا چکے ہیں ان سب کو کشتی میں بٹھا لو، اور ان کے ساتھ ایمان بھی تھوڑے ہی لوگ لائے تھے. اور نوح نے اپنے ساتھیوں سے کہا، بسم اللہ مجراہا و مرساہا، خدا ہی کے نام سے اس کا بہاؤ اور ٹھہراؤ ہے. وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجراہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم. کشتی میں سوار ہو جاؤ، بے شک میرا پروردگار بڑا بخشنے والا مہربان ہے. اور کشتی ہے پہاڑوں کی سی اونچی لہروں میں ان لوگوں کے لیے ہوئے چلی جا رہی ہے. اور نوح نے اپنے بیٹے کو جو ان سے الگ تھلگ ایک گوشے میں تھا آواز دی، اے میرے فرزند آ ہماری کشتی میں سوار ہو لے اور کافروں کے ساتھ نہ دو. وہ بولا، مجھے معاف کیجیے، میں ابھی تو کسی پہاڑ کا سہارا پکڑتا ہوں جو مجھے پانی میں ڈوبنے سے بچا لے گا. نوح نے اس سے کہا، ارے کم بخت، آج خدا کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں مگر خدا ہی جس پر رحم فرمائے گا. اور یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ یکایک دونوں باپ بیٹے کے درمیان ایک موج حائل ہو گئی اور وہ ڈوب کر رہ گیا. اور جب خدا کی طرف سے حکم دیا گیا کہ اے زمین اپنا پانی جذب کر لے اور اے آسمان برسنے سے تھم جا، اور پانی گھٹ گیا اور لوگوں کا کام تمام کر دیا گیا، اور کشتی جودی پہاڑ پر جا ٹھہری، اور ہر چہار طرف پکار دیا گیا کہ ظالم لوگوں کو خدا کی رحمت سے دوری ہے. اور جس وقت نوح کا بیٹا غرق ہو رہا تھا نوح نے اپنے پروردگار کو پکارا اور عرض کی، اے میرے پروردگار، اس میں تو شک نہیں کہ میرا بیٹا میرے اہل میں شامل ہے، اور تو نے وعدہ کیا تھا کہ تیرے اہل کو بچا لوں گا، اور اس میں تو شک نہیں کہ تیرا وعدہ سچا ہے، اور تو سارے جہان کے حاکموں سے بڑا حاکم ہے، تو میرے بیٹے کو نجات دے دے. خدا نے فرمایا، اے نوح تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ہرگز وہ تمہارے اہل میں شامل نہیں، وہ بے شک بد چلن ہے. تو دیکھو جس کا تمہیں علم نہیں مجھ سے اس کے بارے میں درخواست نہ کیا کرو. میں تمہیں سمجھائے دیتا ہوں کہ نادانوں کسی باتیں نہ کیا کرو. نوح نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کہ جس چیز کا مجھے علم نہ ہو اس کی درخواست کروں، میں اس کی درخواست کروں، اور اگر تو مجھے میرے قصور نہ بخش دے گا اور مجھ پر رحم نہ کھائے گا تو میں سخت گھاٹا اٹھانے والوں میں ہو جاؤں گا. جب طوفان جاتا رہا تو حکم دیا گیا، اے نوح ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ کشتی سے اترو جو تم پر ہیں، اور جو لوگ تمہارے ساتھ ہیں ان میں سے کچھ لوگوں پر، اور تمہارے بعد کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہیں ہم تھوڑے ہی دن بعد بہرور کر دیں گے، پھر ہماری طرف سے ان کو نافرمانی کی وجہ سے دردناک عذاب پہنچے گا. یعنی یہ جو بھی عذاب سے گزرے ہیں یہ لوگ ابھی تھوڑا جب ریلیکس ہو جائیں گے پھر یہ بدکاری شروع کر دیں گے، ان کو پکڑنا ہے. اے رسول، یہ غیب کی چند خبریں ہیں جن کو ہم تمہاری طرف وحی کے ذریعے پہنچاتے ہیں، جو اس کے قبل نہ تم جانتے تھے اور نہ تمہاری ہی قوم جانتی تھی. تم صبر کرو، اس میں شک نہیں کہ آخرت کی خوبیاں پرہیزگاروں کے واسطے ہیں. اور آیت 49 پر ہم پہنچے ہیں، 50واں. اور ہم نے قوم عاد کے پاس ان کے بھائی ہود کو پیغمبر بنا کر بھیجا، اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا، اے میرے قوم، خدا ہی کی پرستش کرو اور اس کے سوا
कोई तुम्हारा माबूद नहीं, तुम बस निरे इफ्तरा पर्दाज हो। तो कौम आद की तरफ हूद को पैगंबर भेजा। यहाँ तक नूह की दास्तान में निशानियाँ पाई गई और ईमान वालों के लिए, ईमान ताज़ा करने के लिए और कुफ्र करने वालों को डराने के वास्ते। Now, for the English-speaking parents and teachers and students and children and young people, the simple English translation by T.B. Irving or Al-Hajj Ta'lim Ali, the Qur'an, which is made accessible for the English-speaking people of the world. So wherever you may be, Ayat 50 of the Surah Hud, and the last part of our translation reading of the Qur'an. To Ad we sent their brother Hud. He said, "My people, worship God alone. You have no other deity except Him, otherwise you are only making things up. My folk, I ask you for no payment for it. My wage comes only from the one who fashioned me. Will you not reason things out? My folk, seek forgiveness from your Lord, then turn to Him repentant. He will send the heavens down upon you in torrents and add strength to you, even beyond your own strength. Do not turn away like criminals." They said, "Hud, you have not brought us any explanation, nor are we apt to leave our gods merely on your say-so. We are no believers in you. We only say, some of our gods have stricken you with evil." He said, "I take God as a witness and bear witness yourselves that I am innocent of what you associate with. Instead of Him, plot away altogether against me. Then do not keep me waiting. I have relied on God, who is both my Lord and your Lord. There is no animal which He does not grasp by its forelock. My Lord is on a straight road. Even if you should turn away, I have still delivered to you what I have been sent to you with. My Lord will replace you with some other people than yourselves, while you will not harm Him in any way. My Lord acts as a keeper over everything." Once our command came, we rescued Hud as well as those who believed along with him. Through mercy from ourselves, we saved them from stern torment. Such people were Ad. They repudiated their Lord's signs, defied their messengers, and followed the command of every stubborn oppressor. وَاتَّبِعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. They were followed by a curse in this world, as well as on resurrection day. Did not Ad disown their Lord? Well, it means, away with Ad, Hud's folk. To Thamud, we sent their brother Saleh. He said, "My people, worship God. You have no deity besides Him. He has produced you from the earth and let you settle down on it. So seek forgiveness from Him, then turn to Him. My Lord is near, responsive." They said, "Saleh, you have been a source of expectation among us until now.
do not prohibit us from serving what our fathers worshipped. We feel suspicious doubt about what you are appealing for us to do. He said, my folk, have you considered whether I bring any explanation from my Lord? He has given me mercy from himself. Who will support me against God if I were to disobey him? You would only make me lose even more. My people, this she-camel belonging to God is a sign for you. Let her pasture on God's earth and do not hurt her in any way, lest some torrent or torment should overtake you from near at hand. Still they mistreated her, so he said, enjoy yourselves in your homes for 3 days more. That is a promise which will never be repudiated. Once our command came along, we saved Saleh and those who believed along with him from the disgrace of that day through mercy from ourselves. Your Lord is the strong, the powerful. The blast caught those who had been doing wrong. So one morning they lay cowering in their homes. It was just as if they had never prospered there. Had not Thamud disbelieved in their Lord? Was it not away with Samud? Our messengers came to Abraham with good news. They said, peace. He said, salam, and immediately set about bringing in a roast calf. By nan bukhrin, memanam de peshi, Ibrahim, Payambar. When he saw their hands did not reach out towards it, he felt uneasy with them and started to be afraid of them. Normally, they said, do not act afraid. We have been sent to Lot's folk, Qawm Lut. His wife was standing by and she laughed. So we informed her about Isaac, and following Isaac, Jacob. She said, it's too bad for me. Shall I bear a child while I am an old woman? And this husband of mine is elderly. That would be an amazing thing. They said, do you marvel at God's command? God's mercy and blessings are on all you people in this house. He is praiseworthy and glorious. So when his dismay left Abraham and his news came home to him, he pleaded with us about Lot's folk. Abraham was so lenient, worried, concerned. Abraham, avoid this. It is merely that our Lord's command has come, and torment which cannot be averted has been brought them. When our messengers came to Lot, he was uneasy concerning them and felt helpless about warding off anything they might do. He said, this is a critical day. His people came hurrying up to him, while just before they had been performing such evil deeds, he said, my people, these are my daughters. They are purer for you. Heed God and do not shame me through my guests. Is there not a normal man among you? They said, you know we have no right to your daughters. You know what we want. Homosexuality is now part of 25 to 30 countries' legislation. And 2030, the UN wants this to be a universal right of anybody who wants to be a sexually
pervert who wants to, instead of going from men to women, they are going man to man. It is being normalized, and all those parents and teachers who just give their children their mobile and iPads and they're watching their animations, do some research that now the Superman is being projected as gay. Superman is already my Maula, my Wali. I love Superman as a child, doesn't it? Cartoon sale mukunum, and I am very happy. Oh, Superman, and I'm wearing, and on my birthday I'm wearing the clothes of Superman. My dad and mom bought for me because I love Superman. The Superman is my master shifu. What now that he's gay? It means anybody who loves Superman, the moment he says, oh, he is loving men, let's also start men. Lut says, oh, mardama hayakin. Idudana martika, ime mo izmaya, in doktoro izmar bikin arsikin. Bubrin. ازدواج ibarisham durusta. Magar Lut ziyad disturb na khud khabari ki mo bari chizam de. They said, you know what, we have no right to your daughters. You know what we want? He said, if only I had some power over you or could seek safety at some firm support. They said, Lot, we are your Lord's messengers. These two people are saying, they will not overtake you. So travel with your family during part of the night and do not let any one of you turn around. Except for your wife. Her fate is what will strike them too. Their appointment will be in the morning. Is not morning near? Alaysa as-subhu biqaribin? Khatuitam mandaniya. Ye mazam bicham rasleshiya. When our command came along, we turned them upside down and rained stones on them from tablets which had been sorted out. Stamped by your Lord, they never lie far from wrongdoers. To Midian, God sent their brother Shu'aib. He said, my people, worship God alone. You have no other deity except Him. Do not give short measure and wait. I see you enjoy well-being while I fear the torment of an overpowering day for you. Ya qawmi awful mikyala wal mizan bil qist. Jugaad nazdin. Mix nakin chizara. Gadwar sauda nakin. Brother manizwan dakhta murj nagin. Ura ard nagin. My people, give full measure and wait with all fairness, and do not cheat men of their belongings, nor cause havoc on earth as mischief makers do. Anything God leaves over is best for you, provided you believe. I'm no guardian set up over you. They said, Shu'aib, does your prayer command you that you must abandon what our forefathers worshipped? In Azra burj detu digana murkham ki mo ras masta urkham charna nitu. Or that we should not do what we wish to with our property? Yet you are such a lenient, normal person. He said, my people, have you considered whether I bear any explanation from my Lord? He has provided me with handsome sustenance from Himself, and I do not want to oppose you in what I am forbidding you. I only want to improve matters so far as I can manage to.
My success lies only with God. On Him have I relied, and to Him do I refer. My people, do not disagreement with me. Let not disagreement with me involve you in any crime. So the same fate as struck Noah's folk, or Hud's folk, or Salih's folk will strike you. Lut's folk even lived not far away from you. Seek forgiveness from your Lord, then turn towards Him. My Lord is merciful, affectionate. They said, Shuaib, we do not understand most of what you say. We do see you are weak compared to us, and were it not for your immediate family, would expel you. You are not so dear to us. He said, my folk, are my family ties dearer to you than God is? You thrust Him behind you, turning your back on Him, yet my Lord embraces anything you do. My people, do anything that lies within your power. I am likewise acting. You will soon know who will be brought torment, which will disgrace him, and who is lying. Watch out! I am watching along with you. When our command came, we saved Shu'aib and those who believed with him through mercy from ourselves, while the blast overtook those who had been doing wrong. So they lay cowering in their homes one morning, just as if they had never prospered there. Was it not away with Midian, just as Samud was also sent away? We sent Moses with our signs and clear authority to Pharaoh and his notables. So they followed Pharaoh's command, even though what Pharaoh commanded was not sensible. He will appear before his folk on resurrection day and lead them on to the fire. How awful will be their arrival wherever they are led. They will be followed by a curse in this world and on resurrection day. How awful is the gift which will be presented them. That is some of the news from towns we are telling you about. Some of them are still standing there, while others have been mown down. We did no wrong to them, but they had already wronged themselves. Their false gods, which they had been appealing to instead of to God alone, did not benefit them in any way once your Lord's command came along, and they increased them in nothing except destruction. Even so will your Lord seize things when He takes over any town while they are doing wrong. His seizing will be painful, severe. In that lies a sign for anyone who fears torment in the hereafter. That will be a day on which mankind will be gathered, and such is a day when everyone should be present. We will not postpone it except till a deadline which shall be counted out. The day it comes, no soul will speak up except with His permission. Some of them will feel miserable while others will be happy. Those who are miserable will be in the fire. They shall hear moaning and groaning in it, remaining there so long as heaven and earth will last, except for whatever your Lord may wish. Your Lord is a doer of whatever He wants. Those who have found happiness will be in the garden, living there so long as heaven and earth may endure, except for whatever your Lord may wish, as a gift that will never crumble away. Do not be in any quandary about what those people serve. They only worship as their forefathers worshipped previously.
we will repay them their share without omitting anything. We gave Moses the book, yet disagreements arose concerning it. Had it not been for a statement which had previously gone forth from your Lord, it would have been decided among them. They are in such suspicious doubt about it. Your Lord will repay everyone for their actions, for He is informed about whatever they are doing. Carry on just as you have been ordered to, as well as anyone who repents along with you. Do not act arrogantly. He is observant of anything you do. Do not lean on those who do wrong, lest the fire should touch you. You have no patrons besides God, otherwise you will not be supported. Keep up prayer at both ends of the day and at the approach of night. Good deeds remove evil deeds. That is a reminder for each person as will be reminded. إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ. Act patiently. God does not let the wages of those who act kindly be wasted. If there had only been a few persons with a little sense left to forbid corruption on earth out of those we saved among the generations before you, they followed those who did wrong and whatever they had been luxuriating in, and were criminals. Your Lord would never destroy any town for doing wrong while their people were trying to reform. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Finally, the final few ayats of the Surah Hud. If your Lord had wished, He would have made mankind into one community, but they will not stop disagreeing, except for those to whom your Lord has shown mercy. For that reason did He create them, and your Lord's word was completed. I shall fill hell with sprites and mankind all together. Everything we relate to you concerning the history of messengers is what we brace your vitals with. Through this, truth comes to you, as well as a lesson and reminder for believers. Tell those who do not believe, do whatever lies within your capacity. We are likewise acting. Wait, we are waiting too. And final ayat. God holds the unseen in heaven and earth, and unto Him does every matter return. So serve Him and rely on Him. Your Lord is not unmindful of what you all are doing. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. صدق الله العزيز الكريم. This is the end of the translation, the English translation of the Qur'an on the 8th night of the moon. Surah Al-Yunus and Hud were all two were presented, wherein the stories of the messengers with different crimes and the punishments. And the crime that we refer to in terms of today's, you can find out other samples as well, but the people of Lot, Qawm-e-Lut, they were practicing homosexuality, and it's becoming a fashion in the modern age too, and is becoming legal in many countries of the European
and American. The first world is becoming open to this, and if you look at the United Nations Millennium Development Goal, it used to be, now it is Sustainable Development Goal, SDG. مادرہ پدرہ والدین ٹیچرہ ذمہ دارائی نسلی آئندہ ورزگو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول بسیار خوب گواہ منیش دنیا ترقی کنا پیشرفت کنا مثلی فرسٹ ورلڈ واری مثلی بار علی ملک ازموم شنا بٹ ایٹ واٹ پرائز اس کی بیچ میں کیا ڈالا گیا ہے انیرم کھنید So 28 countries تقریباً کہستا ہم جنس بازی را قانونی قرار دادا 1 سال 2 سال بعد انالی صرف UN یک در امر مایا کی کلی کشورهای خوب پیشرفته کلی قانونی در شما چطور ننین ما شما سنکشن میزدی ما میگن نه سنکشن نزن ما میکار علاوه منه قانونا باقی فرهنگی از لحاظ فرهنگی و از لحاظ پورنوکراسی اگر شما بلدینی نکته را ہر چیز دا انتہائی فحاشی کے لیول پہ اوپنلی کوئی شرم و حیا نہیں رہا دزی دوران چیز بندوبست دارید سیکیورٹی سسٹم چیز ہے کہ ہر چیز را همه چیز را تو ببینی و همون چیز را انجام بدی از باهر بیرون ممکن اولادای از ما و شما بگین اولاد مایا مگر برنامه بدلی شده اینجی هدایت باعث هدایت مشه داستان قوم لوط که میم تر مردم بود کنار بسیار ده یک سخت عذاب گرفتار کردن خدا که مؤمنین ایرا بلیش فکر کنه که زدهی تر دوری که قوم لوط درو ده سطح بین الملل میخواه دیگر هم دمزی را بایره ده دینی homosexuality practices parents and teachers and home and school چیز مدارش ہے قدم زی سوال باز منی مالا وال باشن خوشحال